یخ شمال. داستان بیان بورگ. 5 قهرمانی پیاپی در ویمبلدون. 6 قهرمانی در اوپن فرانسه. نخستین تنیس باز تاریخ که تونست اوپن فرانسه و ویمبلدون رو در یک سال 3 بار پشت سر هم ببره. یک شاهکار کم نظیر. قهرمان 11 گرند اسلم. رکورد 41 برد پیاپی در ویمبلدون. 21 عنوان بزرگ در رقابت‌های جهانی. همه اینها پیش از اون که حتی 30 ساله بشه. نامش بیان بورگ بود. مردی که در سکوت ساخت و در سکوت هم رفت. یکی از افسانه‌ای ترین تنیس بازان تاریخ. در جهان پر هیاهوی تنیس صداش بلندتر از همه موند. او فریاد نزد اما همه شنیدنش. و در اوج زمانی که هنوز هیچ کس باور نمی کرد ناگهان اعلام بازنشستگی کرد. بعد از شکست در ویمبلدون، بورگ بدون شرکت در مراسم قهرمانی مستقیم به فرودگاه رفت. بدون اشک و بدون هیچ توضیح کوتاهی. بیان در سودرتلیا، شهری آرام در حومه استکهلم سوئد، در تاریخ 6 ژوئن 1956 متولد شد. محیطی سرد، ساکت و پر از نظم اسکاندیناویایی. همه چیز در او بازتابی از اون فضا بود: سکوت، خویشتن‌داری و دقت. او به جای اسکیت یا فوتبال دل به راکت سپرد. در 9 سالگی اولین مسابقش رو برد. با راکتی چوبی ساعتها به دیوار ضربه میزد، نه برای بردن بلکه برای بهتر شدن. وقتی فقط 13 سال داشت، موفق شد بهترین بازیکنان زیر 18 سال سوئد رو شکست بده و در 14 سالگی وارد مسابقات حرفه‌ای شد. از همون اول مشخص بود که این پسر یه چیز دیگه است. بیان با آرامشی غیر معمولی وارد دنیای پر از رقابت و سر و صدا شد. او در 18 سالگی وارد تور جهانی شد. او تونست ایلینا استازه، بازیکن شماره 1 جهان در اون زمان و قهرمان دوره قبل رو در فینال شکست بده. در 20 سالگی ستاره ای در حال طلوع بود. بورگ جوانترین قهرمان مسابقات اوپن ایتالیا شد. با موهای بلند و حرکات نرم و چهره‌ای بی احساس. اما اون رو از دیگران جدا می کرد نه راکتش بود و نه رکوردهاش، بلکه سکوتش بود. وقتی دیگران فریاد می زدن، او ساکت می موند. او بازی نمی کرد تا دیده بشه. او بازی می کرد تا کامل بشه. در سال 1980 بزرگترین نبرد دوران شکل گرفت. فینال ویمبلدون. بورگ در برابر جان مکنرو. 2 سبک، 2 روحیه و 2 فلسفه متفاوت. یکی فریاد میزد و دیگری سکوت میکرد. مکنرو میخواست سلطه پیدا کنه، اما بورگ فقط بازی میکرد. در اون فینال تاریخی تای بریک به 18-16 کشیده شد. تماشاگران برخاسته بودن. همه میدونستن که این فقط یک مسابقه نیست. این تاریخ است. اما در نهایت بورگ پیروز شد و این فینال به عنوان یکی از بهترین و خاطره انگیزترین فینال های ویمبلدون در تاریخ ثبت شد. اما حتی خونسردترین چهره ها هم میتونن خسته بشن. خستگی نه از جسم بلکه از ذهن، از فشار، از شهرت، از انتظارات پایان ناپذیر.
در چشمای بیان دیگه اون نور قدیمی دیده نمیشد. انگار با هر برد چیزی از درونش کاسته میشد. او که همیشه بی‌حاشیه بود، اکنون از درون فریادی خاموش میکشید. و سپس بدون مقدمه پایان. او تصمیم گرفت که کنار بره. نه شکست خورده بود و نه مصدوم شده بود، بلکه فقط دیگه نمیخواست ادامه بده. در 26 سالگی با قهرمانی در دست گفت پایان. این برای جهان غیر قابل درک بود، اما برای خود او کاملا واضح. چطور ممکن بود که یک قهرمان در اوج اینطور ناگهان از دنیای تنیس خداحافظی کنه؟ او میدونست که وقت رفتن کیه و اون لحظه رسیده بود. بیان به دنیای تنیس بازگشت، اما نه با راکت، نه برای رقابت. او برند خودش رو راه اندازی کرد. نه فقط یک برند ورزشی، بلکه فلسفه‌ای از زندگی. او به نسل‌های بعدی نشون داد که تمرکز، سکوت و وقار هنوز هم ارزشمندن. او هنوز تنیس رو زندگی میکنه، اما این بار نه در زمین، بلکه در ذهن شاگردانش. بیانبورگ قهرمانی از جنس یخ، از جنس سکوت بود. او اومد و آروم بازی کرد و جهان رو فتح کرد و همینطور بی سر و صدا رفت. اما او چیزی در زمین باقی گذاشت، ردی از وقار، ردی از یک قهرمان متفاوت. او بازی رو ترک کرد، اما بازی هیچگاه او رو ترک نکرد.